رشت، میدون شهرداری، 18 دی ماه 1404 ساعت 5 عصر. لحظه به لحظه جمعیتی که به سمت میدون میرفتن بیشتر میشد. جمعیتی یک دست و آروم که سرشار از امید و اتحاد بودن. یکی دست همسرشو گرفته بود و یکی هم دست مادر پیرش. یکی دیگه هم دختر کوچولوشو گذاشته بود رو دوشش و قاطی سیل جمعیت شده بودن. همشون هم با یه هدف اومده بودن: آزادی ایران. ذره‌ای ترس و نگرانی تو چهره‌ها دیده نمی‌شد و بزرگترین دلگرمیشون هم همین جمعیت متراکمی بود که کوچه پس کوچه‌های بازار رو به تصرف خودشون درآورده و راه رفتن رو دشوار کرده بودن. شاهدان عینی ماجرا جمعیت رو بیشتر از 20,000 نفر برآورد کردن. همزمان با افزایش جمعیت و همنوایی در سر دادن شعار جاوید شاه یا این آخرین نبرد پهلوی برمیگرده و البته شعارهایی که مستقیما خواستار سرنگونی علی خامنه‌ای و جمهوری اسلامی بودن، بر تعداد نیروهای امنیتی و لباس شخصی هم افزوده میشد. نیروهای مجهز به انواع و اقسام سلاح‌های سبک و سنگین. حدوداً تا ساعت 8 شب تقریبا همه چی تحت کنترل بود و با وجود حضور نیروهای مسلح امنیتی کسی ترس به دلش راه نمیداد که ناگهان جرقه فاجعه خورد. از داخل بازار آتش و دود بلند شد و از بیرون نیروهای امنیتی سلاحشون رو به سمت مردم بی‌دفاع نشونه رفتن و فرمان آتش صادر شد. مردمی که با هزار امید و آرزو دور هم جمع شده بودن و سرود آزادی روی لب داشتن، تو کمتر از چند دقیقه وسط آتشی که از سوختن بازار به پا شده بود و گلوله هایی که مستقیم به سمتشون شلیک میشد گیر افتادن. مهلکه‌ای ترسناک که صدها کشته به جا گذاشت. فاجعه‌ای به نام کشتار بازار رشت. این ویدیوی تونل زمان اختصاص داره به آتش سوزی و قتل عام معترضان در شب 18 دی ماه 404 در بازار رشت. قبل از شروع از پایین همین ویدیو عضو کانال ما بشید و با زدن دکمه زنگوله کنارش قبل از همه از ویدیوهای جدیدمون مطلع بشید. پنجشنبه 18 دی ماه 404 رو در اوج اعتراضات گسترده و سراسر ایران به یک بار در تاریکی مطلق فرو رفت. ابتدا اینترنت رو قطع کردن و بعد هم راه‌های ارتباطی با خارج کشور مسدود شد. اما مردم ایران قبل از این خاموشی سراسری برای حضور شبانه همپیمان شده بودن و از عصر روز پنجشنبه گروه به هم پیوستن و خیابونای شهرهای کوچیک و بزرگ رو به تصرف خودشون درآوردن. در مقابل این مردم معترض و امیدوار، حکومتی قرار داشت که احساس خطر کرده بود و برای بقای خودش دست به هر جنایتی میزد. عمال و نیروهای سرکوبش هم از هیچ جنایتی واهمه نداشتن و در نتیجه اسلحه‌هاشون رو به سمت مردم نشونه رفتن و بی‌محابا با شلیک کردن. برآوردهای اولیه حکایت از قتل عام هزاران نفر تو شهرهای مختلف ایران در شب 18 دی ماه داشت، اما بدون تردید فجیع‌ترین و شایدم وسیع‌ترین کشتار مردم قتل عام معترضان در میدان شهرداری و بازار رشت بود. جایی که از یک سو بازار رو با آتش کشیدن و از سوی دیگه جمعیت رو به رگبار بستن. انگار که میخواستن مردم معترض رو در میونه آتش و رگبار گلوله زمین گیر کنن. برای روایت این جنایت باید ماجرا رو از صبح روز پنجشنبه شروع کنیم. زمانی که هنوز اینترنت و راه‌های ارتباطی برقرار بود و مردم رشت فراخوان شاهزاده رضا پهلوی برای حضور در خیابونای شهر تو روز 18 و 19 دی ماه ساعت 8 رو اجابت کردن و قرارشون شد مسیرهای منتهی به میدون شهرداری و راسته بازار و خیابون شریعتی. از غروب همون روز هم تقریبا تمامی این مسیرها که به محدوده بازار قدیم رشت ختم میشد مملو از جمعیت بود و حتی خیلی‌ها از شهرهای اطراف رشت اومده بودن تا صدای اعتراضشون رو به گوش حکومت برسونن و در مسیر احقاق حق و آزادی هم قدم بشن. لحظه به لحظه تراکم جمعیت بیشتر میشد و تقریبا حد فاصل میدون شهرداری و مسجد حاج مجتهد جای سوزن انداختن نبود. جمعیت به صورت خانوادگی و حتی به همراه پیرها و بچه‌ها راهپیمایی می‌کردن و شعار رضا شاه روحت شاد این آخرین نبرد پهلوی برمیگرده و مرگ بر دیکتاتور میدادن. مهم نبود اینترنت یا تماس تلفنی قطع باشه. چیزی که به همه قوت قلب میداد این بود که تنها نیستن، کنار همن و به همین خاطر هم هیچ ترس و واهمه‌ای ندارن. در مقابلم دقیقه به دقیقه به تعداد نیروهای امنیتی در محل افزوده میشد. نیروهایی تا بن دندان مسلح که سعی داشتن با چنگ و دندون نشون دادن جو رو سنگین و پرتنش کنن.
مدام اخطار میدادن و تهدید میکردن که هرچه زودتر محل رو ترک کنید و متفرق بشید. اما مردمی که به آخر خط رسید و حتی تو تأمین نیازهای اولیه زندگیشون هم چالش جدی داشتن، اهل رفتن نبودن. اونا وایساده بودن تا آخرش. البته دیگه فقط بحث تورم و گرونی و مضیقه مالی نبود. حکومت کرامت انسانی مردم رو لگدمال کرده بود و اون شب همه احساس میکردن قرار احترام و کرامتشون برگرده. تا ساعت 8 شب تقریبا همه چی تحت کنترل بود. مردم تو محدوده بازار قدیم رشت در حرکت بودن و شعار میدادن و جمعیت تا بولوار معلم و خیابون شریعتی رو پر کرده بود. رو تمام بالکن‌ها و پشت بوم‌ها هم پر بود و همه انگار منتظر یه اتفاق خوب تاریخی بودن که به یک بار شرایط تغییر کرد و صدای شلیک‌های پراکنده ترس و نگرانی و اضطراب رو به جمعیت تزریق کرد. ولی بازم کسی فکر نمی‌کرد قراره تا دقایقی بعد اینجا تبدیل به صحنه نمایش کشتار مردم بی‌دفاع رشت بشه. نیروهای امنیتی و لباس شخصی‌های نقابدار جمعیت رو محاصره کرده بودن و برای اولین بار تویوتا هایلوکس‌های سفید مجهز به سلاح‌های نیمه سنگین جنگی دیده شدند که به جمعیت نزدیک می‌شدند. صدای تیراندازی لحظه به لحظه بیشتر می‌شد تا اینکه فریادهای دارن مستقیم شلیک می‌کنن مردم معترض رو از کنترل خارج کرد و هر کس به سمت و سوی فرار می‌کرد. تو این مهلکه ترسناک تعدادی هم زخمی و خونالود شده بودن و به سختی و با کمک بقیه سعی داشتن جونشون رو نجات بدن و فرار کنن. اما این همه ماجرا نبود و فاجعه دقایقی بعد رخ داد. یعنی ساعت 8:30. ابتدا صدای شبیه به انفجار شنیده شد. بعد بوی دود تو فضا پیچید و نور قرمز رنگی هم تو آسمون دیده شد. ناگهان بازار رشت آتیش گرفت. منشأ آتیش و چراییش مشخص نبود، اما آتیش به سرعت گسترش پیدا کرد و شعله‌ای که به آسمون میرسید انگار شب تاریک بازار قدیم رشت رو روشن کرده بود. مردم مضطرب و وحشت زده که با شنیدن صدای تیراندازی یا قصد فرار داشتن حالا وضعیت بغرنج‌تری پیدا کرده بودن و امکان فرار به سمت کوچه‌های تنگ و باریک بازار رو نداشتن. اونا تو برزخی بودن که از هر دو سوش بوی مرگ میومد. یه سمت آتیشی بود که لحظه به لحظه بزرگتر و سهمگین‌تر میشد و رفتن به سمتش قطعاً عاقبت خوبی نداشت و سمت دیگه نیروهای امنیتی مسلحی بودن که دیگه موردی تیراندازی نمی‌کردن و آماده به رگبار بستن مردم بودن. سیل جمعیت از ترس آتش به سمت صفوف لباس شخصی‌های مسلح و نیروهای امنیتی رفتن و اونجا سرآغاز قتل عام مردم رشت بود. یکی از شاهدان عینی ماجرا که با گاردین مصاحبه کرده اون دقایق وحشتناک رو اینطور شرح داده: نیروهای امنیتی به جمعیت در حال فرار شلیک می‌کردن. من خودم دیدم مستقیم به سر مردم با کلاشینکوف GS و حتی دوشکا شلیک می‌کنن. انگار جهنم رو می‌دیدم که داره می‌سوزه. هنوز نمیتونم چیزی که دیدم رو توصیف کنم. شهرداری و بازار بزرگ رو آتش زدن و حتی اجازه ورود به آتش نشان‌ها نمیدادن. وقتی آتش گسترش پیدا کرد، مردم مجبور شدند انتخاب کنند: بمونن و بسوزن یا اینکه بیان بیرون. وقتی بیرون اومدن، شلیکا شروع شد و به رگبار بسته شدن. وقتی بازار داشت میسوخت دیدم مسجد حاج مشتهدم آتیش گرفت. مردم سعی میکردن آتیش رو خاموش کنن، حتی به همدیگه کمک کنن که از وسط آتیش بیان بیرون. اما گروهی لباس شخصی به جمعیتی که میخواستن آتیش رو مهار کنن حمله کردن و همون گروه هم مانع ورود آتش نشانا شدن. مردم رو کامل به دام انداخته بودن و کسانی که فرار میکردن رو هم با تیر میزدن. عقربه‌های ساعت به 9 شب رسیده بود و بازار رشت دقیقاً شبیه به صحنه آخر زمانی بود. صدای جیغ زن‌ها و بچه‌ها و ناله زخمی‌ها قاطی شده بود و تو پس زمینش هم شعله‌های آتش به آسمون می‌رسید. کف خیابون غرق خون بود و لباس شخصی‌های مسلح اجازه فرار رو به هیچکی نمی‌دادن. شاهدان ماجرا میگن نیروهای مسلح و زره‌پوش حتی به زخمی‌هام رحم نمی‌کردن و نمی‌ذاشتن از مهلکه بیرون بیان. به طوری که تعدادی از اونها بالای سر زخمی‌ها می‌رفتن و تیر خلاص می‌زدن. آتش لحظه به لحظه گسترش پیدا می‌کرد، اما کماکان نیروهای امدادی و آتش نشانی اجازه ورود به بازار رو نداشتن. فاجعه تا نیمه های شب ادامه پیدا کرد و برآوردهای اولیه حکایت از سوختن و خاکستر شدن بین 300 تا 500 مغازه رو داشت. یکی از شاهدان عینی که ساعت 2 بامداد 19 دی ماه، یعنی حدود 7 ساعت بعد از آغاز آتش سوزی، خودشو به میدون شهرداری رسونده، اون ساعت رو باور رو اینطور روایت کرده: انگار شهر به خاکستر تبدیل شده بود. مثل یک کابوس وحشتناک بود. برخی جنازه ها رو از بین ویرانه ها بیرون آورد و
تو خیابون انداخته بودن. همشون هم سوخته و غیر قابل شناسایی. فکر نمی کنم خانواده ها جز آزمایش دی ان ای راهی برای شناسایی عزیزانشون داشته باشن. از نیمه های شب موجای زخمی و سوخته ها به بیمارستان ها و درمانگاه های اطراف محل واقعه سرازیر شدن. یکی از کارکنان اورژانس بیمارستانی تو حوالی میدون شهرداری که بدون ذکر نام با رسانه ها مصاحبه کرده گفته صدها مصدوم سوختگی از منطقه بازار رشت اومدن. در بینشون افرادی با سوختگی های گسترده درجه 3 و 4 بودن که تو روزای بعد جونشون از دست دادن. علاوه بر اونا بیماران بسیاری با جراحت ترکیبی گلوله و سوختگی مراجعه کردن و همگی میگفتن هنگام فرار از آتش در حالی که سوختگی هم داشتن گلوله خوردن. الگوی جراحات و تلفات ثبت شده بیشتر شبیه سناریوهای نبرد شهری بود تا کنترل متعارف جمعیت معترض. ساعت 5 صبح حدوداً 9 ساعت از آغاز آتش سوزی گذشته بود و شهرداری و بازار قدیم دقیقاً شبیه میدون جنگ سوخته‌ای بود که از کشته ها خالی شده. اجسادو برده بودن اما رد خون معلوم و مشخص بود. آتش رو هم خاموش کرده بودن ولی دود و غبار به قدری هوا رو سنگین کرده بود که نفس کشیدن رو سخت می‌کرد. رسانه‌های حکومتی مسئولیت آتش سوزی تو بازار رشت و سوختن مسجد حاج مشتهد رو به پای مردم معترض نوشته و اونا رو عده‌ای اغتشاشگر خطاب کردن که اگه نیروهای امنیتی جلوشون رو نمی‌گرفتن کل شهر رو با آتش می‌کشیدن. حتی فراتر از این مدعی شدن عامل مرگ معترضین گلوله‌های ساچمه نیروهای امنیتی نبود و عده‌ای آشوبگر مسلح از داخل جمعیت مردم رو هدف قرار دادن تا مردم تهییج بشن و به نیروهای امنیتی و پلیس حمله کنن. مثلا توی یکی از گزارش‌های تلویزیون جمهوری اسلامی که ظاهراً ساعت 2 بامداد جمعه 19 دی ضبط شده، یه آتش نشانی که تلاشش برای خاموش کردن مسجد بی‌نتیجه مونده جلوی دوربین میاد و میگه این همه قرآن تو مسجد بوده و سوخته. اونایی که مسجد رو آتش زدن میتونن جواب خدا رو بدن؟ این مدل گزارش‌ها در حالی از صدا و سیمای جمهوری اسلامی پخش شد که حاضرین تو اون قائله سیاه روایتی کاملا عکس داشتن و انگشت اتهام رو تمام و کمال به سمت نیروهای حکومتی و لباس شخصیان نشونه رفتن. یکی از حاضران تو صحنه که اتفاقا از کسبه بازار رشتم است گفته این اتهام که معترضان مسجد رو آتش زدن درست نیست. آتش از طرف دیگه بازار شروع شد و به مسجد سرایت کرد، جایی که اصلا معترضان نبودن. اونها برای ایجاد تفرقه میگن که معترضان مسجد رو آتش زدن، در حالی که بین معترضان آدم‌های مذهبی و زنان چادری زیادی هم بودن و کسی کاری با مسجد نداشت. خودشون آتش زدن و خودشون هم اجازه ورود آتش نشانی رو ندادن. مأمورا خیابون و میدان سیغلان، خیابون تختی و تقاطع بیستون و معلم به طرف سبز میدون رو بسته بودن. برای همین آتش نشانی نتونست به موقع برسه. انگار می‌خواستن اعتصاب مغازه‌دارا و کسبه رو تلافی کنن. در نتیجه گسترش آتشی که ساعتها اجازه مهارش رو ندادن و البته شلیک مستقیم افراد زره‌پوش و نیروهای امنیتی به مردم، قتل عام هولناکی رقم خورد تا 18 دی ماه 1404 سیاه‌ترین شب تاریخ رشت نام بگیره. قتل عامی که به استناد آمارهای رسمی جمهوری اسلامی دست کم 392 کشته به جا گذاشته. 392 نفری که یا به علت سوختگی شدید جونشون رو از دست دادن یا اصابت مستقیم گلوله جنگی و ساچمه به سر و دیگر نقاط حساس بدن. البته این عدد 392 به استناد آمارهای رسمی جمهوری اسلامی منتشر شده و برخی منابع غیر رسمی و شاهدین ماجرا بر این باورن که عدد کشته شده های 18 دی ماه بازار رشت خیلی بیشتر از این بوده و حتی به ارقامی مثل 3000 کشته اشاره میکنن. به طوری که گفته شده برخی جنازه عزیزانشون رو خودشون بردن و دفن کردن تا جنازه دست نیروی امنیتی نیفته و برخی دیگه هم برای تحویل گرفتن جنازه فرزندان و نزدیکانشون وادار به سکوت شدن و اسمی ازشون تو آمارهای رسمی برده نشده. به همین خاطر عدد موثق و دقیقی از کشته‌های پنجشنبه شب آتش سوزی بازار رشت هیچگاه منتشر نشد. اما کسانی که صبح روز 19 دی ماه به قبرستان رشت با نام باغ رضوان رفته بودن روایت‌هایی رو نقل کردن که تایید میکنه عدد کشته شده‌ها قطعاً خیلی بیشتر از 392 نفر بوده. مثلا یکی از کسانی که زمان تحویل اجساد تو باغ رضوان حضور داشته در این رابطه گفته اجساد رو با کامیون می آوردن. همگی لخت بودن و رو هم دیگه انداخته بودنشون. جنازه‌هایی که این شکلی آوردن تو باغ رضوان خیلی خیلی زیاد بود و نمیشد شمردشون. از دیگر مصادیق و مواردی که حکایت از عدد بالای کشته شده ها داره، گزارشیه که از بیمارستان پورسینای رشت در اومده.
تو این گزارش صراحتاً قید شده همون شب 70 جنازه و صدها مورد مجروح و زخمی به قول وخیم به بیمارستان منتقل شدن. البته اجساد دیگه هم به بیمارستان اومده، اما چون سردخونه بیمارستان ظرفیت نداشته اجساد رو پذیرش نکردن. این عدد تنها مربوط به یه بیمارستان و اون شب تقریبا تمام بیمارستان و مراکز درمانی رشت مشغول پذیرش اجساد و رسیدگی به زخمی‌ها بودن. یکی دیگه از حاضرین تو قبرستان رضوان روایتی تلخ و جانسوز رو از لحظه تحویل اجساد کشته شده نقل کرده و این گزارش تونل زمان رو با همون نقل قول به پایان میبریم تا شاید درک کنیم شب 18 دی ماه چه بر سر مردم رشت اومد. من به چشم خودم دیدم یه نفر که بچهش کشته شده بود رو اونقدر نگه داشتن تا همه جنازه ها رو یکی یکی ببینه و بچهش رو پیدا کنه. نمیتونید تصور کنید چه عذاب و شکنجه‌ای رو تحمل کرد. تازه وقتی که جنازه بچه‌شو پیدا کرد بهش گفتن بیا این کثافت لجنی که بزرگ کردی و انداختی تو جامعه رو ببرش. مرسی از اینکه تا این لحظه همراه ما بودید. لطفاً نظراتتون رو با این همین صفحه با ما به اشتراک بذارید. راستی اگر هنوز عضو کانال ما نشدید خوشحال میشیم با عضویتتون از ما و فعالیت هامون حمایت کنید.